به نام خدا. به جلسه پنجم از دوره نقشه‌خوانی حرفه‌ای و کاربردی پست ها و نیروگاه های برق خیلی خوش آمدید. توی این جلسه سه تا نکته مهم رو از لیوت یک پست 132 به 33 کیلوولت با هم دیگه بررسی میکنیم. توصیه میکنم تا پایان ویدیو حتما با من همراه باشید. نکاتی که عرض خواهم کرد ابتداعاً بررسی لیوت یک پست هست که میریم و فایل کدش رو با هم دیگه به صورت کامل بررسی میکنیم. چیدمان تجهیزات خیلی خیلی مهم هست توی یک پست برق و مسئله بسیار مهم و اساسی یک سیکونس تجهیزات هست و بعد از اون مورد بسیار مهم فاصله این تجهیزات هست. همه اینا توی دل نقشه های لیوت هست. بعد از ترتیب و ترکیب تجهیزات پست برق از روی نقشه لیوت ما میایم نمای بالاش رو بررسی میکنیم، نمای کناری رو هم بررسی میکنیم و عرض کردم که سکونس ها رو با هم دیگه سکونس تجهیزات رو میبینیم که چجور از ترمینال تاور میاد داخل پست و عین همون آرایش پستی هست که توی جلسه فکر میکنم سوم عرض کردم. یک پست فوق توضیح بود، لینکش گوشه سمت راست تصویر هست. اگر جلسات قبلی رو ندیدید توصیه میکنم حتما اون جلسات رو برید ببینید. یه نکته خیلی مهم که شاید براتون جالب باشه، نصب فایروال بین دو تا ترانس قدرت هست. در چه جاهایی ما فایروال نصب میکنیم، چه جاهایی نباید، اصلا نیازی نیست نصب بکنیم. یه رفرنس توی این ویدیو خدمت شما ارائه میکنم که رفرنس معتبر و فوق‌العاده عالی هست. مسئله بسیار مهم توی لیوت ها کلیرنس هست، خروجی که از لیوت ما میتونیم بگیریم بعد از این که حالا پست اگر فرض کنیم احداث شده باشه، زمانی هست که کلیرنس تجهیزات رو به درستی طراحی کرده باشیم. خیلی مواقع پیش میاد خیلی از دوستانی که تعمیراتی هستن مثلا میخوان یک ترانس مثلا تغذیه داخلی هست، اون باکس سیلیکا ژلش رو بیارن پایین. به دلیل همین مسئله کلیرنس هست و ترسشون از این موضوع هست. یه رفرنس تو این زمینه براتون نشون میدم. این نقشه لیوت یک پست 132 کیلوولت به 33 کیلوولت هست. این سمت راست باز مشاهده میفرمایید که حروف اختصاری تجهیزات رو اومده و ذکر کرده که من یه لحظه روی این نگه میدارم، توضیح نمیدم چون قبلا اینها رو با هم دیگه بررسی کردیم. توجه کنید که این پست از ترمینال تاوری که اینجا هست قرار هست که یک خط ورود و خروج بیاد و احداث بکنه. این قسمتی که قرمز رنگ هست، کل این قسمت قرمز رنگ اینجا اتاق کنترل هست. اینجا قرار یک بانک خازنی احداث بشه. اینجا دو تا خط به داخل این پست اومده. یادتون هست توی که قبلا توضیح دادیم دو تا خط به عنوان فیوچر اسکوپ، یکی سمت چپ یکی سمت راست بود توی اون پست 63 به 20 کیلوولت. اینم عین همون هست، دقیقاً آرایش باسبارها و خطوط ورودی و خروجی عین همون که الان میخوان دو تا خط دیگه بهش اضافه کنن. منتها اون پست خط فیوچر اسکوپش خط سمت چپ و خط سمت راست بود، ولی این یکی بنابر حالا اون شکل ترمینال تاور از این دو خط خواستن استفاده کنن. این قسمتی که دورش در واقع به صورت بالب مشخص شده طرحی است که اضافه داره میشه به این پست. حالا اگر دقت بفرمایید مسئله خیلی مهم توی لیوت عرض کردم که چند تا چیز هست. یکی این که فاصله تجهیزات هست که ما بهش میگیم کلیرنس.
یکی توالی تجهیزات هست. چند تا نما از این لیوت ما میتونیم داشته باشیم. یکی نمای بالا هست، یکی نمای بغل هست که توی این نقشه مشخص هست که هر دوتا رو خدمتون توضیح خواهم داد. از ترمینال تاور قرار هست که 2 تا خط بیاد اینجا روی این تجهیزات و بیان روی این ترانسفورماتورها. اولین تجهیزی که همیشه توی بخش آوتدور، پست‌های آوتدور ما میایم و استفاده میکنیم، لایتنینگ ارستر هست. شما ابتدا از ترمینال تاور با سیم کشی و زنجیره ما میایم این رو به یک گنتری وصل میکنیم. اینجا این گنتری هست، این کنار نوشته GAN، سه حرف اوله گنتری هست. یک گنتری اینجا احداث میکنیم. اینا هم پایه های فونداسیون گنتری هست و حالا ابعادش هم نوشته. فاصله بین 2 تا زنجیره مقره‌ای که اینجا اومده و نصب شده فواصل به سانتی متر هست. 3.5 متر هست. توجه کنید که 132 کیلوولت هست. بعد از این که شما خط رو آوردید به گنتری وصل کردید، عین همین طرحی که قبلا بوده، منتها توی اینجا شما پایه های گنتری رو به این صورت میبینید. توی اون این سمت خیلی قشنگتر رسم شده، چون که قرار بوده این طرح جدیداً احداث بشه. خب بعد از این که خطوط، پس عرض کردم، میاد روی با زنجیره مقرره وصل میشن به گنتری، ما انشاب ازش میگیریم میبریم روی CVT و برقگیر که توی این نقشه نمای کنار خیلی خوشگلتر میتونید اینها رو ببینید. دقت بفرمایید. این همون خط ورودی هست که با زنجیر مقرره اومده به ارتفاع 13 متری این گنتری وصل شده. یعنی این گنتری از سطح صفر تا 13 متری شما باید بیایید و این گنتری رو که نصب کردید، قندیلکش رو هم اومدید نصب کردید، شما باید بیاید زنجیر مقرره رو وصل کنید اینجا. این خط ورودی هست. با استفاده از حالا کلمپ ما میایم و سیم هوایی میایم و این رو وصل میکنیم به چی؟ به برقگیر. اولین تجهیز ما پس چی؟ برقگیر هست که سرچ کانتر هم داره. بعدش ترانس اندازه‌گیری ولتاژ از نوع خازنی هست. توجه کنید 132 کیلوولت هست. اگر لاین ترپ داشته باشیم و بخوایم دیتا ارسال کنیم و دریافت بکنیم، اینجا یک LMU نصب میشه و لاین ترپ هم باید داشته باشیم که توی این پست نداریم. حالا به خاطر همینم LMU نیستش. برمیگردیم به اون پلات پلنی که لیوتی که نمای از بالا هست. بعد از برقگیر و CVT گنتری بود، بعد تجهیزات. به خاطر این اول دارم این نقشه رو میگم که با آرایش باسبار آشنا بشید. الان آرایش باسبار رو توی این نقشه من میتونم بگم. توی نقشه نمای بغل و اون نما آرایش باسبار دیده نمیشه. حالا بعد از این تجهیزات ابتدا و سر خط در واقع برقگیر CVT میاد، خط با زنجیر مقرره به گنتری وصل میشه. بعد میایم یه دیسکانکتور و ارت سویچ وصل میکنیم. توجه کنید این، برای اینکه خیلی قشنگ متوجه بشید، این یک بی خط هست از ترمینال تاور، از یک خط انتقال ما داریم وارد پست میشیم و اسم این بی خط هم EL04 هست. بقیهش هم EL03، EL02 و 01 هست. من همین خط بی خط رو اینجا توضیح میدم. پس یه دونه دیسکانکتور داریم بعد از برقگیر CVT
یه دونه دیسکانکتور اینجا داریم با ارت سویچ. توی بی خط میاد روی تجهیز بعدیمون، میاد روی CT ترانس اندازه‌گیری جریان با هادی های لوله‌ای وصل میشه به کلید. کانکتور داریم، توجه کنید ارت سویچ ندارد. این کلن شد به یه خط، خیلی توالی، خیلی ساده و خیلی شکلی داشت، خیلی راحت. با این لیوت هم پس شما خیلی راحت میتونید ترتیب و توالی تجهیزات رو ببینید، ضمن این که فواصل اینها رو هم میتونید متوجه بشید. یعنی عیناً شما اگر برید توی این پست دقیقاً این شکل و ساختار رو دارید با این فواصل. یعنی احداث تجهیزات و نصبش و پدستال هاشون و فاصله آکس تو آکس پدستال ها دقیقاً مطابق با این لیوت باید باشه. یه حالا تجربه من تو این زمینه هم دارم. متاسفانه یک پروژه‌ای ما در واقع اشکالاتی رو توش مشاهده کردیم. یکی از اشکالات این بود که هر موقع صاعقه‌ای می اومد، حالا من بیام این برقگیر رو بگم اگر پیداش بکنیم اینجا، هر موقع صاعقه‌ای می اومد این ترانس یه تریپی بهش وارد می شد. چرا؟ به خاطر اینکه کارفرمایی که سواد نداشته بود اونجا اومده بود گفته بود که من فضا ندارم، طراحی درست بود و مشاور اون پروژه هم یا واقعا مطلع نبود یا چشم پوشی کرده بود از این قضیه. به خاطر محدودیت ها تجهیزاتی که فرضاً قرار بوده مثلا برقگیر از ترانس فاصله 6 متری داشته باشه، این 6 متر مثلا شده بود 4 متر، تغییر کرده بود. یا حالا مثلا فاصله زیادتر شده بود. حالا نمیخوام خیلی دقیق وارد این مسئله بشم، فقط میخوام بگم که این فواصل رو شما توی کلکیولیشن دارید. به هیچ وجه اگر مثلا جای زمین کم بود حق نداره طراح یا اون مشاور چشمش رو از این قضیه بپوشونه. توی لیوت شما باید این ابعاد و اندازه ها رو حتما برید و مطابق با کلکیولیشن باشه و این میتونه مخاطرات برای افراد، یعنی شما دارید کلیرنس رو تغییر میدید. کلیرنس فقط و فقط برای سیفتی نفر نیست، کلیرنس برای سیفتی تجهیز هم هست. یا این فاصله ای که برای امواج رفت و برگشت صاعقه به فرضاً ترانس هست، تمام اینها اگر این فواصل رو تغییر بدید کل اون کلکیولیشن به هم میخوره. میخوام اینو عرض بکنم و تأکید بکنم، پس فواصل باید مطابق با کلکیولیشن باشه و ساده از کنارش نگذرید. خصوصا فاصله تجهیزات حفاظتی مثلا لایتنینگ ارستر. خب ما به یه خط رو بررسی کردیم. بعد از به یه خط اینجا خیلی واضح مشخصه، من میخوام ببینم این ترانس بعدش به یه ترانسفورمری هست، ولی قبل از اون بین به یه ترانسفورمری و به یه خط باسبارها رو داریم. عیناً توی این شکل الان توضیح میدم. باسبارها کپی همون طرح پست اچ هست، یه طرح خیلی ساده که یکی از ایرادات این پست هم میتونه تلقی بشه. به هر حال پست مهمی هست و وقتی که میاد توی رینگ دیگه این آرایش باسبار اصلا آرایش باسبار خوبی نخواهد بود. دقت کنید که خطچین هایی که اینجا هست دارم با موس نشون میدم، ستای بالا باسبار شماره 2 رو مشخص کردن در اینجا. یه گنتری اینجا نصب شده، یه گنتری اینجا نصب شده و یه گنتری هم اینجا. با مقره های زنجیری یا زنجیر مقره ما سیم های هوایی رو از این گنتری سمت چپ به گنتری وسط و از گنتری وسط به گنتری سمت راست
اومدیم وصل کردیم. بین گنتری زنجیره مقره‌های گنتری وسط هم جامپر نصب شده. پس این سه تا خط بالا شد باسبار شماره 2. 3 تا خط پایینم باسبار شماره 1 هست. ارتباط اینا به چه صورت هست؟ ارتباط اینا با توجه به لی‌اوت با استفاده از دیسکانکتور EQ01 برقرار شده. اگر یادتون باشه ما عرض کردیم که روی هر باسبار یه CVT میخوایم، چون میخوایم ببینیم که باسبارمون برقدار هست یا نه. به خاطر مسئله اقتصادی یه دونه CVT میذاریم و روی باس B هست. الان این 3 تا خط که توضیح دادم مربوط به باسبار 2 هست. CVT روی باس B شون نصب شده. این CVT روی باس B باسبار 2 نصب شده و این هم باسبار شماره 1 هست، فاز A B C و CVT روی فاز B نصب شده. ارتباط باسبارها به هم از طریق EQ01 برقرار شده با هادی‌های لوله‌ای یا باسبار لوله‌ای هم اصطلاحاً بهش میگن. پس تا اینجا خیلی واضح و مشخص هست که یه خط انتقال اومده روی تجهیزات B خط که توضیح دادم، رفته روی باسبار، ولی نمیدونید الان به کدوم باسبار وصل شده. اینجا اگر خوب دقت بکنید با جامپر این هادی های لوله‌ای که از دیسکانکتور از کلید رفته روی دیسکانکتور با جامپر اومده وصل شده به ارزم به حضورتون باسبار 2. پس این خط میاد روی باسبار 2. اینجا این فاز بیش هست جامپر خورده و فاز C و به باسبار فقط 2 وصل شده. ارتباط باسبار 2 و 1 هم از طریق این دیسکانکتور بود. خب میریم به یه ترانسفورمری رو هم با هم دیگه بررسی میکنیم. به یه ترانسفورمری توی این لی‌اوت یه دونه دیسکانکتور داره، بعد میره روی کلید. اینجا نوشته با استفاده از یک گنتری که اینجا احداث شده میایم و CT رو نصب میکنیم و وصلش میکنیم با هادی های لوله‌ای به کلید و عرض کنم که برقگیرهای ترانسفورماتور رو اینجا داریم. اینا برقگیرهای ترانسفورماتور هستن و نهایتا هم NCT ترانس و خود ترانس قدرت هست. این توالی و ترتیب تجهیزات بی خط و بی ترانسفورمری بود و آرایش باسبار رو که از نمای بالا ما اینها رو میتونیم بررسی بکنیم و آرایش باسبار رو از نمای بالا میتونیم ببینیم. اینجا هم یک بانک خازنی هست که توضیحات مربوطش رو انشالله بعداً اگر نیاز بود. نمای بغل رو ببینیم، خیلی واضح تر میشه همین توضیحاتی که عرض کردم. دقت بفرمایید ترمینال تاور اینجاست و اومده به گنتری وصل شده. یه مقدار اینا رو من بزرگ میکنم. فاصله این گنتری تا گنتری بعدی هم 11 متر هست و این فواصل کلیرنسی که عرض کردم در ادامه بیشتر توضیح خواهم داد. توضیح دادم به یه خط برقگیر، CVT، دیسکانکتور و ارت سویچ، بعد رفته روی CT ترانس اندازه‌گیری جریان. کلید رو اینجا داریم، سرکت بریکر، که با یک هادی لوله‌ای با این مشخصات اومده و اتصال بین کلید و CT برقرار شده. یه دونه دیسکانکتور اینجا داریم و بعد از این هم دیسکانکتور
اومده به باس وصل شده. دید که فواصل تجهیزات آکس تو آکس خود فونداسیون تجهیزات اینجا مشخصه. مثلا آکس CT تا آکس کلید اینجا قابل محاسبه هست. مسیر جاده‌ای که بین کلید و CT وجود داره، یک مسیر آسفالت شده و جاده اینجا در نظر گرفته شده. اینها کلیرنسش باید مطابق با طراحی باشه، مطابق با استاندارد، هم استاندارد IEC 600 فکر میکنم 71 پارت یکش هست و استاندارد دین آلمان هم راجع به این در واقع کلیرنس ها صحبت کرده. این تجمیع شده توی ABB سویچ گیر و اطلاعات مربوط به این رو توی کانال تلگرامم میذارم و توی دیسکریپشن همین ویدیو هم لینک این داکیومنت ها رو خدمتتون حتما درج میکنم که بعداً به راحتی بتونید توی کانال پیدا بکنید. حتما هم توی کانال های تلگرام عضو بشید. عرضم به حضور شما عزیزان که پس ما چیزایی که یاد میگیریم و نیاز داریم از لی‌اوت، فواصل تجهیزات، فواصل آکس تو آکس فونداسیون تجهیزات رو داریم، ترتیب و سیکونس تجهیزات رو توی بی خط تا سر باسبار و از اونجا هم بی های ترانسفایز سیم های هوایی رو میتونید ببینیم توی لی‌اوت و هادی های لوله‌ای. تمام اینها مشخص هست. و موضوع دیگه ای که اینجا میخوام خدمتون توضیح بدم، از این نما وقتی نگاه میکنیم باز توالی نصب تجهیزات ترانس هست که یه گنتری این سمت نصب شده، یه گنتری هم این سمت نصب شده. بین هر دو تا ترانس یک فایروال هست. حالا NCT و خود پاور ترانسفورمر رو اینجا مشخص کرده. بزرگ کنیم این رو که راحت‌تر ببینید. اگر این ترانس قدرت رو در نظر بگیرید که حالا میخواد نصب بشه در کنار این ترانسی که قبلا نصب شده، به خاطر همین رنگاشون رو متفاوت کرده. اسکوپ کاری و توی این قسمتی که بالب کشیده، حباب کشیده، اسکوپ کاری خودش رو مشخص کرده. طراح این هم تجهیزاتی که قبلا نصب شده. اما موضوعی که خیلی اینجا خیلی مهم هست، فاصله بین نزدیکترین قسمت های دو تا ترانس هست که در کنار همدیگه قرار نصب بشن. اگر دقت بفرمایید این فاصله رو من الان اندازه زدم، حالا میبرم بالا که عدد رو ببینید. 368 سانتی متر هست، یعنی تقریبا 3.7 متر. این ترانس ها، حالا اطلاعات مربوط به توانش اینجا نیست، ولی 50 MVA هست که اگر یه رجوعی بکنیم به استاندارد، کل اینها رو میخوام خدمتتون توضیح بدم که در چه جایی شما الزام دارید به نصب فایروال. فایروال هم میدونید برای این هست که ترانس های روغنی احتمال آتش سوزیشون وجود داره و یه مشکل دیگه هم که ممکنه پیش بیاد اینه که بوشینگشون ممکن هست که به هر دلیلی منفجر بشه و تیکه های این چینی خود بوشینگ ممکنه بره به ترانس کناری آسیب بزنه. پس ما یک مهمترین کار فایروال جلوگیری از نفوذ آتش هست و اون کلکیولیشنی که براش انجام میشه بابت این موضوع هست. ضمن این که باید در مقابل اون مسئله هم که ممکنه در اثر انفجار بوشینگ هم باشه هم میتونه مانع بشه و
حالا مسئله تعیین کننده برای این قضیه این هست: توان ترانس ها چقدر هست و فاصله بینشون چقدر هست. فاصله بین این دوتا ترانس رو 3.7 متر نزدیکترین فاصله بین دوتا ترانس رو من حساب کردم، نه اینکه آکس تو آکسش، یعنی لبه نزدیک ترانس شماره 4 که این زرد رنگ هست با لبه نزدیکترین قسمت این ترانس شماره 3 قرمز رنگ، فاصله شون 3.7 متره. استانداردی که در حقیقت وجود داره سایز رو مشخص میکنه و فاصله. سایز ترانس میگه اگر 1 MVA باشه، 10 MVA باشه، 40 MVA باشه یا 200 MVA به بالا، یک فاصله ای رو براشون مشخص میکنه. میگه اگر مثلا فاصله دوتا ترانس فرضاً بالای 40 MVA، اگر توان دوتا ترانس 40 MVA بود هر کدومش جداگونه، فاصله نباید کمتر از مثلا یه مقداری باشه که الان توی این اسلاید نشونتون میدم. اگر کمتر از اون مقدار بود الزام هست که حتما فایروال نصب بشه. حالا جدول رو با هم دیگه ببینیم. خب این جدول مورد نظر هست. ببینید این شکل 1 این ترانس همون ترانس قرمز رنگ هست فرضاً، این هم ترانس زرد رنگ سمت چپیه هست. یه فایروال بینشون باید نصب کنیم. شرایط نصب فایروال و الزامش در چه صورتی است؟ یک کلیرنسی بین این دوتا تجهیز باید وجود داشته باشه. اگر قبل از اینکه حالا جدول رو توضیح بدم دقت بکنید که ارتفاع فایروال هم باید با حداقل هم لول با بزرگترین بوشینگ ترانس باشه، به خاطر همون دلیلی که عرض کردم. چون مخزن روغن میبینید که اینجاست، لزوم این که ما فایروال رو میبریم تا اینجا و ABB، این جدول مربوط به ABB سویچ گیر هست، دلیلش این هست که جلوگیری کنه از آسیب دیدگی حاصل از انفجار خود بوشینگ ترانس، ولی علت اصلی جلوگیری از نفوذ آتش هست. در صورت آتش سوزی یکی از این ترانسفورماتورها که به اون ترانس کناری که سالم هست آسیب نزنه و محاسباتی داره. حالا محاسباتش بیشتر کار سیویل ورک هست، الکتریک نیست، اما نفر الکتریک باید این رو بدونه برای حفاظت تجهیز دوتا ترانس که در کنار هم همسایگی هم نصب میشن چه مواقعی باید فایروال استفاده بکنیم. اگر دوتا پارامتر رو توضیح دادم که باید مد نظرتون باشه. اگر ترانسفورماتورها توانشون رو داشتیم، اون فاصله حداقلی هم طبق این جدول باید وجود داشته باشه. چنانچه این فاصله رعایت نشه و کمتر بشه ما فایروال باید نصب کنیم. مثلا ترانس هایی که توانشون بیشتر از 1 MVA هست تا 10 MVA، حداقل فاصله بینشون باید 3 متر به بالا باشه که ما نیازی به فایروال نداشته باشیم. اگر فاصله دو ترانس مثلا 2 متر بود، خب ما نیاز داریم به نصب فایروال. اگر توان ترانس بین 10 مگاولت آمپر تا 40 مگاولت آمپر بود، فاصله بینشون چنانچه کمتر از 5 متر باشه الزام هست که فایروال نصب بشه. اگر توان ترانس بیشتر از 40 MVA و کمتر از 200 MVA باشه، فاصله حداقل باید 10 متر باشه و به بالا که نیاز به فایروال نداشته باشیم. و اگر کمتر از 10 متر بود، اگر فاصله کمتر از 10 متر بود، ما الزام داریم که فایروال نصب کنیم. و اگر ترانس ها توانشون بیشتر از 200 MVA بود، فاصله حداقلی که
باید بین اینها باشه 15 متره. معمولا زمین اونقدر کم هست یا فاصله اونقدر کم هست که ما در اکثر مواقع این فواصل حداقلی رو نداریم و ناچاریم که فایروال نصب بکنیم. گاهی اوقات این نکته هم بگم، خود اون کارفرما به خاطر مسائل ایمنی و اهمیت اون پست میاد و هزینه میکنه و فایروال نصب میکنه، اما حداقل شرایط ممکن و فواصل ممکن با توجه به توانها اینهایی است که عرض کردم. الان توی این مثالی که عرض کردیم فاصله توان ترانس ها 50 MVA بود، پس بیشتر از 40 MVA باید فاصله حداقلی 10 متر رو می داشت، در حالی که ما 3 متر و 75 صدم اندازه زدیم و به خاطر همین حتما اونجا میبایست فایروال نصب میکردیم که نصب شده بود. البته فاصله 3.68 هست، من گفتم 3.75. و به حضور شما عرض کنم پس این کلیرنس بین دو تا ترانس رو متوجه شدید. من اینجا یک عرضم حضورتون روی این نقشه فکر میکنم کلیرنس ها رو برای سطوح ولتاژ مختلف اینجا داریم که بزرگترش میکنم. ببینید ما یا بین تجهیز، بین فاز و زمین، بین دو تا فاز کلیرنس داریم، یا بین یک گنگوی، یک مسیر مثلا محل عبور و مرور ماشین، یک فاصله کلیرنس داریم، و یا برای خود فرد یک کلیرنس داریم. تمام اینها رو توی این جدول اومده اینجا ذکر کرده که برای 132 کیلوولت این فاصله ها به سانتی متر هست. دقت بفرمایید. کلیرنس ها رو هم اینجا مشخص کرده که شما توی لی اوت باید تک تک اینها رو، اولا این کلیرنس ها رو باید چک بکنید بر اساس مدارک طراحی که چقدر باید این فواصل باشه. این فواصل و فاصله های افقی میاد بر اساس این پارامترها و این گنتری ها ارتفاعشون مشخص میشه و سایز میشه. و مسئله مهم برای بررسی اینها استفاده از مدارک مرتبط هست که استاندارد IEC 671 پارت 1ش اشاره داره به این کلیرنس ها که میتونید مشخص بکنید و همه این موارد رو مینیموم کلیرنس، پروتکتیو بریر کلیرنس و اون پهنای و عرض گنگوی یا اون جاده‌ای که ما میخوایم مثلا بین تجهیزات برقدار بتونیم یه کامیون یه جاده‌ای احداث بکنیم، این حداقل ها رو توی ABB سویچ گیر مشخص کرده که اینها رو توی کانال تلگرام قرار میدم، لینکاش هم توی بخش توضیحات هست. فقط دقت بکنید یک جدولی اینجاست، مینیموم کلیرنس اینجا مشخص شده برای این جدول که برای سطوح ولتاژ مختلف، این ولتاژ نامی اگر این باشه، مثلا برای حالا 33 یا 36 کیلوولت، این مینیموم کلیرنس هست. و عرض کنم که در ادامه هم مابقی سطوح ولتاژ رو نوشته بین 52 کیلوولت تا 300 کیلوولت، اونم کمتر از 52 بزرگتر از 1 کیلوولت بود. اینها رو مشخص کرده که مثلا 132 کیلوولت رو کلیرنس هاش رو اینجا مشخص کرده. این پارامتر N بسیار مهم هست و بعداً
بعدن اینجا اگر دقت بفرمایید مثلا برای مسیرهای جاده‌ای کلیرنسی که در نظر میگیره میگه که این n رو از این جدول وقتی شما به دست آوردید باید حداقل به علاوه 10 سانتی مترش بکنید و مینیمم باید این 50 سانت باشه. مینیمم 50 سانتی متر باید باشه که تی رو میده. و اگر به این شکل اینجا دقت بکنید گنگوی رو بیاریم، این شکلش رو اینجاست. اگر به این شکل دقت بفرمایید این تی در واقع فاصله تمام قسمت‌های برقدار اون تجهیز هست تا این حالا ماشینالاتی که اگر قراره از اونجا رد بشه و این ناحیه جاده‌ای و اکسسیبل رود ناچارن ما باید اینها رو بذاریم. چرا؟ چون قراره مثلا یه کامیون از اونجا رد بشه، یه ترانس رو بعدن بره، مثلا یه جرثقیل رد بشه، ترانس رو مثلا لیفت بکنه. معمولا از این جاده عبور نمیدیم، جرثقیل ها رو به خاطر بومی که داره. از جاده های پیرامونی این رو عبور میدیم. ولی فرض کنید که با یک ماشین سواری بخواید رد بشید و اینها باید اون اپراتور حتما اینها رو در نظر داشته باشه. ارزم به حضورتون اون تی که الان اینجا حساب کردیم، اینجا هم فرمولش رو نوشته، این رو از اون جدول به دست میارید، به علاوه 100ش میکنید و هر عددی به دست اومد مینیمم باید نیم متر باشه. یعنی این فاصله باید مینیمم نیم متر باشه. یعنی اگر شما فرضاً این رو مثلا 30 سانت حتی به دست آوردید، شما حداقل باید نیم متر با این فاصله داشته باشید و با توجه به سطح ولتاژ این فاصله ها تماما تغییر میکنن. مثلا این برای ارزم به حضورتون تی رو اومدیم برای این حساب کردیم. باز برای تجهیزات دیگه به نسبت، یعنی فاصله بین دو تا تجهیز برقدار، باز این میاد و محاسبه میشه. یه دونه فاصله دیگه برای ارزم به حضورتون فاصله مهم این h هست که h رو هم برای افراد ما میایم در نظر میگیریم که میایم همون n رو به علاوه به میلیمتر اگر بخوایم حساب کنیم به علاوه 2.250 متر میکنیم. یعنی هر عددی توی این جدول بود برای پروتکت نفر این فاصله مینیمم باید از جایی که هادی هست تا کف، H هست. خود تجهیز مینیمم قسمت برقدارش در واقع به نسبت زمین مینیمم باید 2.2 متر باشه، ولی H رو میایم از جدول N رو به دست میاریم به علاوه این عدد 2.25 متر میکنیم. یعنی همین مقداری هست که اینجاست و اینها توی لی‌اوت تک تکشون باید بیاد و بررسی بشه. اینا رو همه رو توی این مدرک مشخص کرده که من چون خیلی طولانی میشه بخوام تک تکشون رو توضیح بدم، ولی کلیتش رو به این شکل عرض کردم. یکی T هست، یکی H هست. N رو باید از این جدول به دست بیارید. N رو از این جدول میارید بر اساس سطح ولتاژ نامی به دست میارید. مثلا برای 66 کیلوولت باید مینیمم 63 سانت مقدار N هست و مینیمم کلیرنس فاز به زمین و فاز به فاز مینیممش و حداقلش 63 هست. حالا این رو شما میایید برای این بخش
که H بود یا برای این بخش، حالا تو این شکل بهتر مشخصه، میایم و به علاوه یه مقادیر دیگه میکنیم که در صفحه اول اینها رو همه رو تک تک گفته. مثلا T گفته همین انی که از جدول محاسبه کردیم به علاوه 100 میلیمتر میشه که مینیمم هم باید 500 میلیمتر در نظر گرفته بشه. یا مثلا اون فاصله H مینیمم ارتفاع از لایف پارت ها، قسمت های برقدار که بالای مسیرهای دسترسی هست، H n به علاوه 2/250 هست که توی 2/250 متر که این هست. یعنی این H حاصل N هست. N میشه این تیکه دیگه، در واقع اینجوری میشه N میشه این تیکه به علاوه 2/250 متر. هر چقدر که از جدول N رو به دست آوردید باید به علاوه این مقدارش بکنید، میشه H. این هم مسیر دسترسی یا اکسسیبل ایریا هست. اینها بسیار بسیار مهم هستن که توی نقش لیوت این فواصل کلیرنس رو برای ما مشخص کرده. الان این 7.5 متر هست و این مسیر راحت نفر میتونه ازش عبور بکنه. برای سطح ولتاژ اینجا 132 کیلوولت هست که حالا این اومده از سطح 0 750 سانتی متر در نظر گرفته که در واقع شکم سیم رو هم اومده لحاظ کرده، ولی بالاتر از این هست. اگر شکم سیم رو در نظر نگیریم در این ابتدا خیلی این ارتفاعش بیشتر هست. مثلا در اینجا اگر بخوایم این مقدار رو بیایم و بررسی بکنیم، ببینیم این اکسسیبل ایریایی که اینجا هست 7.5 متر براش در نظر گرفته آیا صحیح هست یا نه. میریم از این جدول. فقط یه نکته، اینجا چند تا عدد شما میبینید برای مینیمم کلیرنس. این بستگی داره به میزان ولتاژ نامی سائقه‌ای که توی طرح دیده شده. مثلا برای مثلا 400 کیلوولت مثلا 1425 کیلوولت هست لایتنینگ ایمپالسش و 1575 هم هست. استاندارد IEC این 1425 رو در نظر میگیره. فاصله کلیرنسش بستگی داره که ایندور باشه یا اوتدور باشه. سمت چپی ها ایندور و اوتدور هستن. دو تا عدد برای N برای بعضی سطوح ولتاژ نوشته، ولی برای بعضی ها فقط یکی در نظر گرفته که سمت چپی ایندور هست و سمت راستی اوتدور. برای لایتنینگ ایمپالس یعنی حد اکثر ولتاژ پیک موج سائقه، اگر بیایم نگاه کنیم برای بعضی جاها با توجه به استاندارد دین آلمان و فادعه، هم استاندارد دین رو مشخص کرده هم فادعه شماره‌اش اینجا مشخص کرده. فادعه 011 پارت 1 یا این استاندارد IEC رو هم که جلوتر عرض کردم 671. ببینید ما یک ولتاژ نامی داریم. یه پارامتر خیلی مهم دیگه هم ولتاژ لایتنینگ ایمپالس یا ولتاژ ماکسیموم ولتاژ سائقه است. یعنی اگر موج سائقه رو ببینید، فکر میکنم اینجا داشته باشم امواج سائقه رو اگر بتونم پیدا بکنم، اون ماکسیموم و پیک ولتاژ سائقه هست اینجاست. 1/2 زمان پیشانی ولتاژ هست و این پیکی که میزنه یا میتونه 1000 مثلا توی 400 کیلوولت نشونتون دادم، میتونه 1425 باشه یا 1000
بیارمش یا 1575. حالا بنابر این ولتاژ شما یک کلیرنس دارید. اگر این دور باشه مینیمم کلیرنستون مثلا برای 400 کیلوولت میشه چقدر؟ میشه 3.1 متر. اگر اوتدور باشه میشه 3.6 متر. و برای مثلا 132 برای این لیوتی که الان بررسی کردیم این رو اگر بخوایم چک کنیم، فرض کنیم که ولتاژ 550 کیلوولت ولتاژ نامی لایتنینگ ایمپالس یا ولتاژ صاعقه هست. مینیمم کلیرنسش چه برای این دور و چه برای اوت دور یه عدد گذاشته، 1.1 متر هست. شما باید بیایید 1.1 متر رو جمع بزنید با چی؟ جمع بزنید با 2.25 میشه 3.35. یعنی چیزی که اونجا توی طرح دیده در حقیقت 2.25 به علاوه 1.1 میشه 3.35. و من وقتی این نقشه رو اینجا نگاه میکنم و بررسی میکنم میگم این ارتفاع به نسبت سطح صفر حتما باید با لول صفر این رو مقایسه بکنید. اینجا نوشته سطح صفر خب 7.5 متر است که خیلی هم مارجین براش در نظر گرفته. و مسئله مهم اینجا، حالا ما جاده هم داریم که عبور میکنه. این برای فرد بود. برای عبور مثلا اگر به عنوان گنگوی در نظر بگیریم، همین رو باز باید شما ارتفاع اون کامیون رو مینیمومش رو در نظر بگیرید. این تی رو هم باید بیاید لحاظ بکنید. ارتفاع کامیون رو اگر به مثلا فرض کنید جرثقیل اگر قرار باشه تنها جاده دسترسی باشه، طراح باید اون رو اونجا لحاظ بکنه و این ارتفاع ها رو بیاد و این کلیرنس ها رو سایز بکنه. توی جدول میایم n رو به علاوه 10 سانت هم میکنیم، بعد به علاوه ارتفاع خود اون کامیون هم میکنیم که باید این رو حتما پاس بکنه، این ارتفاعی که در نظر گرفته شده. و پهناش هم بسیار مهم هست. یعنی پهناش هم باز پهنای اون کامیون و اون جاده دسترسی که در نظر میگیریم و آسفالت میشه، نباید این فاصله تی رو نزدیکتر از اون بشه با ارتفاع پس کامیون. به علاوه قسمت های لایف پارت تجهیزات، ما یه تجهیز اینجا برقدار داریم مثل همین، ما اینجا یک دیسکانکتور داریم و یک سیم هوایی. اینجا هم این هست و خدمت شما عرض کنم که اگر دقت بفرمایید این فاصله این سیم هوایی که اینجا هست تی میشه. اگر یک کامیون اینجا در نظر بگیریم ابعادش رو باید لحاظ بکنیم و این رو اگر با عنوان مثلا کارفرما هستید میتونید حتما این کلیرنس ها رو از اون طراح بپرسید که مبناش چی بوده و چه استانداردی بوده. و ارتفاع اون کامیون فاصله تی تا این هادی، فاصله تی تا این هادی و فاصله تی تا این هادی از گوشه هاش باید حتما رعایت شده باشه. فاصله سیفتی نفرات رو هم بر اساس این فرمول اومدیم و حساب کردیم. بر اساس این فرمول H رو اومدیم حساب کردیم و گفتیم مینیموم هم باید 2.5 متر باشه. یعنی شما هیچ سیم هوایی نباید داشته باشید که و لایف پارتی نداشته باشید که از بخشای جاده‌ای رد میشه کمتر از 2.5 متر باشه تا کف اون سطح. و سایر حالا پارامترهای مهم اینجا مشخص شدن که تو این جدول ابتدایی میتونید همه رو مطالعه بکنید، ولی مهمهاش رو من سعی کردم عرض بکنم خدمتتون. اینجا این مبحث تموم میشه. سعی کردم که اهمیت نقشه لی‌اوت رو خدمت شما عزیزان عرض بکنم و نکات مهمش رو. اگر از این ویدیو خوشتون اومده
حتما لایک کنید. هر نظری دارید حتما توی کامنت ها برام بنویسید. هر چقدر که این همیاری شما بیشتر باشه ما اطلاعات کاملتر و سعی میکنیم مفیدتر رو عرضه بکنیم. به خداوند بزرگ میسپارمتون.